با عرض سلام و درود به شما بینندگان عزیز، با زنگ سلامت 223 در خدمتتون هستم و امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب همجوری که خیلی از شما عزیزان پیام دادین و از مردم عادی، افرادی که ناراحتی دارن تا همکاران عزیز در شاخه‌های مختلف رشته‌های توانبخشی و پزشکی پیام‌های زیادی میفرستید که متاسفانه در این چند هفته اخیر فرصت نکردم پیاماتون رو جواب بدم. عذر میخوام از این بابت. مطمئنا در اسرع وقت همه رو جواب میدم و همجوری که طبق روال قبلی در یه سری از برنامه‌ها به سوالات شما جواب میدادیم، اون کار رو ادامه خواهم داد هر از گاهی. ولی خواستم از همینجا یه تشکری بکنم از شما همه عزیزان که این همه با جدیت این برنامه‌ها رو دنبال میکنن و این باعث افتخار بنده است که وقتی 6-7 سال پیش این برنامه رو شروع کردم اصلا فکرشم نمی کردم که به اینجا برسه و این تنها دلیلش حمایت شما عزیزان هست که امیدوارم همیشه دنبال بکنید و ما رو میتونید از طریق کانال‌های مختلف در یوتیوب، در کانال تلویزیون ایران فردا، در سوشال میدیا که اینستاگرام ما هست لندن فیزیوتراپی، ارزم به حضورتون فیسبوک هست لندن فیزیوتراپی، یا در یوتیوب و فیسبوک و توییتر و غیره میتونید با روز کلینیک پرفورمنس فیزیوتراپی پیدا بکنید و مطالب و کلیپ های کوتاهی که در جاهای مختلف میذارید در کنار این برنامه ها که با محتوای دیگه هستن استفاده بهتری را بکنید و هر گونه انتقاد و پیشنهادی هم دارین طبق معمول میتونید از طرق مختلف که در زیر صفحه میبینید برای بنده ارسال بکنید و قول میدم که به زودی به تمام پیام‌های شما پاسخ بدم. خب همونجوری که اشاره میکردم وقتی 6-7 سال پیش این برنامه رو شروع کردم و الان به اینجا رسیدیم، خود به خود یه تجربه جدیدی بود برای بنده و یک طورای خواسته و ناخواسته وارد سیستم و ماهیت در واقع میدیا و تلویزیون و غیره شدم و چون هر از گاهی یه سری برنامه‌های مختلف رو در تلویزیون مختلف نگاه میکنم به خاطر اطلاعات جدید و همچنین گزارش‌های مختلف، بعضی وقتا واقعا آدم تأسف میخوره که به عنوان مثال تلویزیون رسمی کشور ما میاد یه سری گفتگوهایی را برنامه‌ریزی میکنه و 2 نفر آدم رو میاره اونجا میذاره، 2 نفر از مسئولین رو میاره اونجا میذاره و همچین مثل از همه مسائل مثل گل و بلبل تعریف میکنن که آدم فکر میکنه کشور ما با سوئیس اشتباهی گرفته شده یا ژاپن خدای نکرده. هرچند بنده هم بارها گفتم که ما تالنت زیاد داریم، استعداد زیاد داریم و نمونه بارز اون هم این همه جوانانی که در داخل کشور و یا افرادی که اومدن خارج کشور به خاطر موقعیت هایی که به دستشون اومده و هیچ فشاری رو سرشون نبوده تونستن مثل یک آتش فشان منفجر بشن و از امریکا و استرالیا تا اروپا گرفته، از که پارلمان های مختلف تا ناسا و تا بیمارستان ها و ادارجات و کارخونه های هر جایی که سر میزنی یک چند نفر ایرانی موفق اونجا میبینی. دلیلش هم عدم فشار رژیم یا حکومت رو این افراده و اون موقع وقتی فشار نباشه، استرس نباشه، تو محدودیتی نداشته باشی، مغز شکوفا میشه، میتونی تواناییات رو نشون بدی. داشتم اشاره میکردم به این برنامه تلویزیونی که مخصوصا برنامه‌ای که در رابطه با پزشکی هست بنده خیلی خوب دنبال میکنم در رابطه با این کرونا ویروس که متاسفانه خیلی وضعیت حادی داریم. امیدوارم که به کشور ما نرسه و اگر رسید مسئولین بتونن به مدیریت خوب اونو مدیریت بکنن، ولی نصایح و ادوایس های مختلف در جای مختلف میبینید. بهترین حالتش از شستن دست با صابون برای مدت زمان یکم طولانی تر و اینکه وقتی از بیرون میایین مخصوصا داخل اتوبوس ها، تاکسی ها، محیط های بیرون پر آلودگی و ویروسه که وقتی به خونه میرسید حتما دستاتون رو مرتب بشورید و یا در بیرون وقتی میخواین برف از صورتتون رو بخارونید با داخل دست نکنید، با پشت دست بخارونید. نکات خیلی زیادی هست، گرم نگه داشتن بدن، غذای خوب، آب فراوان، ویتامین های مختلف که تمام اینا مقاومت بدن رو میبره بالا و از همه مهمتر ورزش. خود ورزش مقاومت بدن خیلی میبره بالا. وقتی که ما ریشه ها و بافتای بدن رو تمرین میدی مقاومت اینا میره بالا و کمتر در معرض آسیب های مختلف قرار میگیرن. و نکته دیگه که دوست داشتم اشاره بکنم در رابطه با همین برنامه‌های مختلف صدا و سیما، متاسفانه
یکی از کارهای مهم هر خبرنگار اینه که مسئولین اون کشور را به چالش بکشونه و شاید باورتون نشه که یکی از دلایل موفقیت این کشورهای غربی از صدها سال پیش به این ور وجود و به چالش کشیدن مسئولین توسط این خبرنگارها بوده. حالا یکی تو تلویزیون، یکی تو روزنامه است، یکی تو مجله ورزشی می‌نویسه. هر جایی که خبرنگارا تونستن با آزادی کامل حرفشون رو بزنن و مسئولین رو به چالش بکشن، اون مسئول دیگه وقتی میره خونه جرئت نمیکنه یه اشتباه دیگه تکرار بکنه. ولی برنامه میذارن، این همه هزینه، این همه وقت، 2 نفر میارن اونجا میذارن، فقط تعریف میکنن. اون مجری هم ببخشید اینو میگم همونجوری دست به سینه نشسته، چشم آقاجا میگه، جرئت نمیکنه یک سوال بپرسه. کار خبرنگار به چالش کشیدن مسئول. حالا مسئول میخواد رئیس جمهور باشه، استاندار باشه، وزیر بهداشت باشه، وزیر نیرو باشه. خبرنگاری که میترسه، جرئت نداره حرف بزنه، بهتره کارشو ول کنه، بره یک کاسبه دیگه را بندازه، نه اینکه 20 سال بیاد پشت تلویزیون رسمی یک کشور بشینه و جرئت نکنه حرف بزنه. و یا وقتی یک خبری اتفاق میفته و این خبرنگار نمیاد خبر درست رو بیان بکنه، بازم دروغ گفته به مردم و اینها در تاریخ ثبت میشه. پس شما همکاران عزیزی که به هر حال بنده هم یک نوعی خودم همکار میدونم از طریق این تلویزیون و میدیا که کار خبرنگاری میکنید و مخصوصا در رشته‌های پزشکی افراد رو دعوت میکنید، اینها رو به چالش بکشینید. اگه نمیتونید بهتر اون برنامه رو انجام ندید، چرا که به چالش کشیدن مسئولین، انتقاد کردن یعنی پیشرفت. متاسفانه داخل کشور ما این فرهنگ رو نداریم، ولی تو انگلیس، تو آمریکا، تو ژاپن، هر جای دنیا کوچکترین اتفاقی که میفته خبرنگارا ول نمیکنن اون مسئولو تا اینکه بیاد عذرخواهی بکنه. بارها دیدیم که با چالش کردن خبرنگارها یه مسئول استعفا داده. در همین صحنه هواپیما نگاه بکنیم، کدوم خبرنگار شبکه خبر ما، کدوم خبرنگار تلویزیون‌های دیگه داخلی اومد به طور واضح حرف زد و انتقاد کرد و یه مسئولی رو به چالش کشید؟ به هر حال مطالب در این زمینه زیاده و چون بنده هم یه چند سالی که در تلویزیون کار میکنم و این مسائل تجربه کردم، خواستم از همینجا این نکته را بیان بکنم و امیدوارم که شمایی که دلت برای ایران میسوزه، شمایی که دلت برای هموطنات میسوزه، اگه دلت برای اون 176 نفری که جانشون از دست دادن در یه سانحه بدون هیچ دلیلی میسوزه، بایستی حرف بزنی. اگه نمیتونی حرف بزنی، اگه میترسی، اگه تحت فشاری، استعفا بده، کارتو ول کن. اون افتخار بزرگتری برای تو میاره تا اینکه بری اونجا بشینی و سکوت بکنی و اون مسئولین هم هر چی دلشون خواست تحویل جامعه بدن که بیشتر یه سری دروغ بیشتر نیست. پس امیدوارم که این مسائل دقت بکنیم. ما در هر جایی که هستیم، در هر مرتبه و مقام و مسئولیتی که هستیم، مسئولیت خودمون رو بایستی واقف باشیم و انتقاد بکنیم. متاسفانه داخل کشور ما این فرهنگ انتقاد یا خوب انجام نمیشه، یک جایی هم که میخواد انجام بشه با بی احترامی و تندی و غیره برخورد میشه که اونم اشتباهه. بایستی رو اصول پروفشنال و هر کسی در حد توانایی خودش بتونه انتقاد بکنه، چرا که انتقاد و قبول مشکلات تنها راه استارت و شروع موفقیت هاست. اگه کسی نتونه انتقاد بکنه، یعنی نتونسته مشکلات رو برین استروم بکنه، نتونسته مسائل رو بررسی بکنه و وقتی که مشکلات رو پیدا نتونسته بکنیم، نمیتونیم انتقاد بکنیم، نمیتونیم راه حل داشته باشیم و همون جایی که هستیم خواهیم موند. پس امیدوارم که یکم بیشتر به خودمون بیایم و متاسفانه این مسائل رو بی اهمیت از کنارشون نگذاریم، چرا که آینده تمام کشور ما و تمام مردم ما و سلامتی جامعه ما به این مسئولین و افرادی که منتخب ما هستن بستگی داره. و نکته آخری هم که اشاره بکنم راجع به این انتخاباتی که هر چند وقتی بار به طور فرمایشی در کشور ما صورت میگیره، بایستی خیلی بیشتر از اینا با دقت نگاه بکنید و خوشبختانه این دفعه دیگه تعداد خیلی زیادی از مردم تصمیم گرفتن رأی ندن. واقعا رأی دادن خیانت به خود شماست، به هیچ
افراد دیگه هم نگاه نکنید. فقط اگه میخواین به خودتون خیانت نکنید، به کشورتون خیانت نکنید، بهترین کار اینه که تو خونتون وایسین، اصلا اون روز انتخابات بیرون هم نرین. و بنده اینم بگم که از نظر سیاسی به هیچ گروه و قشر خاصی وابستگی ندارم، فقط به خاطر دلسوزی برای کشورم و میهنم این حرفا رو میزنم و ارتقای سطح زندگی و سطح سلامت جامعه ما مهم هست که با انتخاب شما چندین سال به عقب میفته این ارتقا. پس بهترین کار اینه که به حرف خانم نسرین ستوده گوش بدین و بنده هم پیرو ایشون هستم و به هیچ جای دیگه وابستگی ندارم و به خاطر حرف ایشون بنده هم این حرفو میزنم که لااقل یه وکیل وقتی هیچ خطایی نکرده، به جای این که مثل کشورهای دیگه بهش جایزه میدن، ازش تقدیر میکنن، ولی کشور ما اونو میندازه تو زندان. خب چطور میتونی شما بری رأی بدی وقتی که یک وکیل بیگناه و کسی که بایستی تقدیر بشه ازش مرتب تو تلویزیون‌های ما تو زندانه و مجری ما میاد اونجا میشینه ازش حرفی نمیزنه، خبری راجع به این خانم، به این همه تلاش و همت و سختی کشیده نمیده، اون مجری پس بایستی به خودش بیاد. به هر حال امیدوارم که انتخابات رو شرکت نکنید، چرا که به خودتون، به کشورتون، به همه ملت ایران خیانت کردین، به بچه هاتون خیانت کردین. بشینید تو خونتون، این که دیگه تظاهرات نیست بگین ما میریم بیرون میزننمون یا میگیرنمون، این دیگه تو خونه نشستی. این هم رأی دادین، این هم مهر زدین به شناسنامه‌تون، نه کوپن اضافی بهتون دادن، نه یک خرج ماهیانه اضافی بهتون دادن، هیچ فرقی نکرد. روز به روزم وضعیت بدتر میشه. به هر حال بگذاریم از این مسائل، نمیخوام زیاد وقتتون رو بگیرم. همونجوری که در چند برنامه گذشته دیدیم، ما راجع به کمردرد اول تمرین‌های کم رو شروع کردیم، بعد رفتیم تمرین‌های یکم سخت‌تر و در هفته پیشم که تمرین‌های ثبات دهنده کمر رو دیدین. منتها درمان کمردرد فقط به اینا تمام نمیشه. وقتی که پیش فیزیوتراپیست میرین، فیزیوتراپیست علاوه بر انجام این تمرین ها کلی تکنیک های دستی انجام میده که ما میگیم منوال تراپی، در واقع با دست، از ماساژ گرفته تا تراکشن تا تکنیک های مختلف، اون خشکی و تنشن ناحیه کمر شما رو میاره بیرون و در کنارش این تمرین‌ها رو استفاده میکنه، مقاومت بدن میبره بالا. از یک طرف دیگه سری مدالیتی ها استفاده میکنه، از لیزر گرفته تا ارزم به حضورتون مدالیتی مختلف مثل الکتروتراپی و غیره، تا تکنیک های مختلف سرما و گرما. پس ببینید درمان کمردرد فقط به این 4 تا تمرین که بنده اینجا نشون میدم تمام نمیشه. این تکنیک های دستی رو متاسفانه به خاطر مسائل پروفشنالی و اینکه شما نتونین به خوبی روی یه نفری که بیماری کمردرد داره انجام بدین، بنده اینجا نشون نخواهم داد. ولی یه توصیه میکنم، هر کدومتون کمردرد دارید، اول هر نوع کمردردی فرق نمیکنه، چه سیاتیک، چه دیسک، چه کوفتگی مایچه، در تمام این کمردردها، آرتروز، نمیدونم، بیماری مختلف کمر رو در نظر بگیرید، هر کدومشون که دارید، در همون چند روز اول تا چند هفته بعد مهمترین مشکلی که پیش میاد اون خشکی و تنشن بافت‌های کمره. حتی اگه بافت‌ها و مایچه‌های کمر شما خیلی ریلکس و خوبم باشن، با 3-4 روز کمردرد و عدم حرکت درست و کافی و یا حرکت اشتباه موقع برفض رفتن به دستشویی، اون مایچه‌های کمر شما انقدر خشک میشن، اونقدر سفت میشن. فقط مایچه کمر نیستن، مایچه باسن شما خشک و تنز میشن، مایچه پاشت پای شما کوتاه میشن، سفت میشن. و وقتی که پیش فیزیوتراپیست خوبی برین، تمام اینا رو مدیریت میکنه، فقط 2 تا تمرین اکتفا نمیکنه. به همین خاطر بهترین نتیجه موقعی به دست میاد که شما به طور شخصی مورد ارزیابی یک همکار فیزیوتراپیست قرار بگیرید و تمام این نقطه ضعف‌های بدن شما رو پیدا بکنه و به شما نکات و توصیه هایی رو بکنه که شما هم خودتون و هم با تکنیک های این همکار دردتون رو مدیریت بکنید و در کنارش تمرینات رو انجام بدین تا خوب بشین. پس توصیه که به شما میکنم، در هر کدوم از این ناراحتی ها 4-5 جلسه یا پیش یک نفر برید که بتونه یک ماساژ خوبی به کمرتون بده، یا پیش همکاران فیزیوتراپیست برید، و یا حتی اگه پولشو ندارین یا شرایطشو ندارین، تو خونه خودتون
یک کرمی چیزی ویکسی چیزی بزنید کمر بیمار رو، همون جایی که کمر درد میکنه فقط هم رو مایچه ها، به هیچ وجه به استخونا دست نزنید. هر جا مایچه دست بزنی نرمه، استخون سفته. هر جا که مایچه است یک کم ماساژ بدین، حالا حتی بدم که باشه باز کمک میکنه. به هر حال امروز به چند تا از تکنیک‌های دیگه برای ریلیف کردن درد میخوام بپردازم در کنار این تمرینایی که انجام دادین. یکی از اونها تکنیک‌های دیگه‌ای که براتون میخوام نشون بدم با یه توپ بزرگ هست که در ادامه برنامه برای شما اینا رو نشون میدم. خب یکی از تمرینایی که خیلی برای کمر درد خوبه، تمرینایی که روی همچین توپی میتونید انجام بدید و برای اینم اولا میخوام بازم تشکر بکنم از همکار عزیزم خانم النا که این تمرینا رو به خوبی برای ما نشون میده. تمرین اولی اینه که حالا شاید خیلیتون این توپو نداشته باشین خونه، ولی بد نیست که چون قیمتشون هم بالا نیست یکی از اینا بگیرین تو هر خونه‌ای داشته باشین. حتی روزی نیم ساعت میتونین روی این تمرین بکنین، یا کسی که پشت کامپیوتر میشینه رو این بشینه 20 دقیقه نیم ساعت هر چند دفعه تکرار بکنه که خیلی موثره برای ثبات کمر. خب اول چند تا تکنیک برای ثبات کمر رو این نشون میدیم، بعد یه سری تکنیک ریلیفینگ و پین ریلیف هم براتون نشون میدیم. خب النا اولی رو شروع بکن. اولی رو اوکی، خیلی خب. یه کم یواش کمرتون میدین عقب و آخر. اینا رو هم بایستی یادتون باشه بینندگان عزیز که بر مبنای دردتون، بر فرض اگه رفتین عقب درد کرد انجام ندین، ولی به جلوش انجام بدین. یه چند دفعه قشنگ باسنتون میذارین کمرتون خم بشه به عقب و جلو که تمام اون ناحیه رو موبیلایزینگ میکنه و حرکت و دامن حرکتی رو بیشتر میکنه. The next one please. و بعدی رو به چپ و راست میبرید باسنتون رو همین توپ که خیلی تأثیرات خیلی خوبی داره. و یکی بعدی هر کدوم از اینا رو در 15 دفعه بر مبنای حد توان و نوع کمردردتون میتونه انجام بدین. The next one please. و میچرخونید روی همین توپی که نشستین از راست به چپ و برعکس. النا باریکلا، خیلی خوب. اینا همه تکنیک های موبیلایزینگ و همچنین تقویت ثبات کمر. اوکی. Now the next one. یک کم بپری بالا پایین روی همین توپ. یه فشار خیلی کمی به کمرتون میده. کسایی که دیسک دارن این تمرین براشون شاید یک کم اولش درد داشته باشه، ولی همینجور که بارها گفتم از شنیدن لغت دیسک نترسید بینندگان. دیسک هم یک بافت زنده است تو بدن که میتونه به راحتی با فراهم کردن شرایط محیط کمر ترمیم پیدا بکنه. خب یکی بعدی، یه پاتو بیار جلو النا، آفرین، و دستاتم باز بکن یکم بالاتر تا 90 درجه. عالی. پا رو میارین، یه پا رو میارین بالا، بعد حدود 1 دقیقه نگه میدارید و الان تمام مایچه های بدن تقریبا کار میکنن. تمام مایچه های این پا کار میکنن که پا رو بالا نگه دارن، مایچه های دور شکم و کمر و بالاتنه کار میکنن که کمرش رو صاف نگه داره، صاف هم باید بشینید. مایچه های دستا کار میکنن که دستا رو نگه داره، مایچه های اینه که پا نگه میدارن که بالانس و تعادل حفظ بکنید و در نتیجه به تمرین به این سادگی ولی خیلی مؤثر میتونید کلی کمک بکنید به کمر دردتون. بعد چنج میکنید طرف دیگر رو، هر کدوم 2-3 دفعه تا 30 ثانیه در حد توان. تمرین ساده‌ایه ولی به سادگیش نگاه نکنه. کسی که انجام نداده اینو انجام بده در عرض 10 ثانیه پاش میفته زمین. به ظاهر تمرینا نگاه نکنید، تأثیراتش خیلی زیاده. تأثیر دیگه‌ای که این تمرین داره جزء تمرین نوروماسکولار ترینینگ هست که شما اعضای مختلف بدن رو ازش میخوای کار بکنه که با سیستم عصبی، این مخصوصا برای کسایی که سیاتیک دارن این تمرین خیلی خوبیه که بعد میتونی بهتر بکنی یا سخت‌تر بکنی یا به لول بعدیش بری. همین حالتی که وایستادین مچ پاتون رو خم و راست میکنین. یکی بعدی خود پا را میبریم بالا و پایین. آفرین. 2 تا 15 تا همه اینا ست خیلی خوبیه برای کسی که سیاتیک داره به عنوان مثال. یکی بعدی خود پا را
ریلکس پلیز. بدون اینکه زانو را خم بکنی از هیپ میبریم بالا و پایین. عالی. رو همین توپ میشه نیم ساعت 1 ساعت تمرین کرد. همینا رو هی تکرار بکنید هر کدوم 15 دفعه. حالا برای پای اونوری النا دیگه به قول فیلم بردارمون همکار ما فارسی رو کامل میشه تا چند وقت دیگه. خیلی عالی. خب اینا رو که انجام دادین یه سری تمرین های دیگه هنوز میشه انجام داد. یکم بالاتر. آفرین. حالا شد 1 2 3. این الان تمام مایچه های شکم رو تقویت میکنه که خیلی ثبات دهنده خوبی هستن برای کمر. خیلی خوب. حالا باز میای میشینی. بیا بشین. عالی. یکم ریلکس میکنین. چند ثانیه وای میستین. تمرینم پشت سر هم در بعضی موقع باعثی اینتنسیتی بالا انجام داد. میتونین پشت سر هم برین، ولی برای کمردرد و معمولا در اول هر آسیب و ناراحتی تمرینا رو که یه 3 تا انجام دادین یه پاوز 20 ثانیه‌ای 30 ثانیه‌ای داشته باشین و بعد ادامه بدین. یکی بعدی که خیلی تمرین خوبی برای راحت کردن درد کمر اینه که روی توپ دراز میکشید. خیلی راحت، عجله نکنه. همینجا واسه النا. همین حالت اول تعادلتون رو به دست بیارین. اگه سخت براتون یا سنتون بالاست یا نمیتونه انجام بدین، یه نفر دیگه میتونه کمکتون بکنه که بعد حالا واک میکنی آپ اند داون. یکم آفرین. یه پا میره یکی میاد. باز میاین تا قشنگ این نایه باسن شما روی بال قرار بگیره که این تمام ستون فقرات رو به اکستنشن میبره، یعنی به عقب خم میکنه که خیلی تکنیک خوبیه و تأثیرات خیلی زیادی داره برای بدن شما. اگه هم لازم شد یکی دستاتون رو میگیره و نگه میدارین و میبرین جلو و عقب. یه تکنیک دیگه هم that's fine thank you Elena که میخوام قبل از اینکه برنامه تموم بشه نشون بدیم. come here please. خب یه باری چیزی تو خونه، حتی یک شاخه درخت، حتی یا تو جیم 1001 وسیله دیگه هست، پیدا میکنید. 2 تا دستتون میگیرین به بالا و از پاهاتون استفاده میکنید. بعد قشنگ اونو میگیرید و پاهاتون یکم به هم میچسبونید. تمام این منطقه الان داره تراکشن طبیعی انجام میشه. در واقع این به پایین میکشه وزنش و این دیکامپرس میکنه، یعنی فشار رو این ستون فقرات اینجا را بر میداره که باعث ریلیف و از بین بردن درد شما میشه. اگه پیش فیزیوتراپیست بریم، برفرض ما از اینجا تکیه استفاده میکنیم و یکم فشار بیشتر بهش میدیم. منتها باید مواظب باشین که دستش درد نکنه، شونش درد نکنه. این نکات رو من نشون میدم، ولی شما با مدل ایرانی فقط همین فشار ندیم. خواهشاً رو اصول باشه. به درد مریض باید نگاه بکنیم، به مقدار خشکی بدنش نگاه بکنیم. و تمرین آخری هم که باز تو تمرین 2 هفته پیش نشون دادم، اون مکنزی تکنیکه که به عقب خم میشین رو شکم میخوایم. آخرین تمرینم که باز براتون تکرار میکنم مکنزی تکنیکه که خیلی خیلی برای کمردرد مؤثره. و پس در جنبندی یه سری تکنیک های ثبات دهنده کمر و یک سری پین ریلیف برای شما نشون دادم که اینا را همزمان با تمرین های تقویت ثبات کمر بایستی مرتب انجام بدین. به هر حال امیدوارم که اگه احیانا آسیب و بیماری ناراحتی داریم به ترس واهمه شما رو ور نداره، هرچند برای همه ما این پیش میاد، ولی با تمرین شما تقریبا میتونم بگم میتونید خیلی از بیماری ها را خوب بکنید و خیلی از ناراحتی ها را پیشگیری بکنید. امیدوارم که هفته و ایام خوبی داشته باشین تا هفته بعد و برنامه بعد. روزگار خوش. خدا نگهدار.